خدا رو شکر میکنیم که اجازه داد امروز هم زنده باشیم تا بتونیم اینجا حضور داشته باشیم و کلام مبارکش بشنویم، جانهای ما رو مبارک کنه و باشد که برای جلال نام خودش آن رو به کار ببریم. هیچ چیز بالاتر و بهتر از این نیست برای یه ایماندار که در بین خواهر و برادرش هستش و با هم دیگه خدای پدر رو شکرگزاری میکنم. خواهش میکنم لطف کنیم برسیم در حضور خداوند پدر دعایی داشته باشیم. ای پدر بزرگوار، نام خودت رو بار دیگه در میان قوم ایرانی جلال بده. و امروز خداوندا قلمروهای زیادی رو به خاطر من و خواهر و برادران از دست شریف باز پس گرفتیم. وقتی گم شده بودیم ما رو پیدا کردی، وقتی سرکش بودیم آغوش تو برای ما گشودی، وقتی سرگردان بودیم ما رو هدایت کردی، وقتی گرسنه بودیم خداوندا نان حیات به ما دادی، زمانی که تشنه بودیم ما رو از کلامت سیراب کردی. اقرار میکنم چیزی جز این تن خسته و نامطیع و گناهکار ندارم که تقدیمت کنم ای پدر عزیز. به واسطه فیض بیکران مسیح با خون مسیح خداوند آنها را بشوی و زندگی تک تک ما رو لمس کن. حضور قدوست رو میطلبیم ای روح قدوس تا زبان و افکار و رفتار من خادم رو هدایت کنه. ای قدوس کلیسا از کلام امروز مانند گذشته به هر یک از ما درس بده. من خدمتگزار خداوند را استفاده کن و از طریق زبان من کلامت رو به خود من و به دیگران خداوند رو بیاموز. اجازه بده که خداوند را در حضورت باشیم، حکمتت رو بگیریم، خادمان بی منفعت باشیم و فقط برای جلال نام تو زندگی کنیم. در نام مسیح عزیز می‌طلبیم. آمین. عزیزانی که بفرمایید، خواهش می‌کنم. عزیزانی که چند هفته‌ای هستش با هم دیگه همراه هستیم از کلام خداوند، اگه خاطرتون در رابطه با کتاب ایوب داریم با هم صحبت می‌کنیم. 3 هفته است در رابطه با کتاب ایوب صحبت می‌کنیم و اینکه چرا بعضی اوقات در زندگی ایماندار مسائلی پیش میاد، گرفتاری‌های پیش میاد، با اینکه ما ایمان داریم به خدای زنده، تمام وعده‌های خدا رو در زندگیمون داریم، اما اوقاتی میشه که چراها در زندگی‌های ما بیاد. چرا اینجوری شد؟ چرا وضعیت زندگی میشد؟ چرا وضعیت زنم میشد؟ وضعیت بچه‌م میشد؟ مشکلات زیاد تو زندگیمون اومد. چرا و در نهایت بعضی اوقات با این چراها داریم زندگی میکنیم. از طرفی هم عزیزانی مثل کتاب ایوب اگه توجه کنید، عزیزان نارفیقی از دور و بر زمزمه‌هایی تو گوش‌های ما میکنن که سعی میکنن این مسئله رو هی بیشتر چیکارش کنن، بزرگترش بکنن. اما باید همونطوری که خداوندمون عیسی مسیح سرمشق زندگی ما بوده و خواهد بود، یادمون نره که مسیح عزیز وقتی که در بیابان داشتش مورد وسوسه قرار میگرفت، صدای شیطان رو چیکار کرد؟ از صدای خدا تونست تشخیص بده. هر صدایی که در زندگی شنیدیم نمیتونیم بگیم که این صدا از طرف خداوند است. باید ببینیم که معیار اون صدا با کلام خداوند مطابقت داره. آیا برای جلال نام خداوند در از اون صدا استفاده میشه یا نه؟ به هر حال چند هفته در این رابطه با هم صحبت کردیم. در کل کتاب ایوب اگر توجه بکنید، چیزی در رابطه با اینکه چرا شر در زندگی یه شخصی وارد میشه نیستش. قبل از هر چیز اگه خاطرتون باشه گفتیم کتاب ایوب رو باید از نقطه نظر شخص ایماندار نگاه بکنیم، نه از نقطه نظر یک خادم. در اول کتاب ایوب مشخصاتی که عنوان میکنه میگه ایوب شخصی بود خداترس. ایوب خادم خداوند نبود، نبی نبودش، مثل من شما یه ایماندار بودش. پس در زندگی من شما این مشکلات به وجود خواهد آمدش. اما درسایی که میتونیم از این مشکلات بگیریم چیه؟ مرور کردیم چند هفته در رابطه باهاش. امروز میرسیم به کل قسمت سوالها، کل چراها، اونجایی که واقعا میمونیم و جوابی نداریم برای چراها و فکر میکنیم که دعاهامون از سقف بالاتر نخواهد رفتش. سوال اینجاست، وقتی این مشکلات به وجود اومد مانند ایوب و جواب چراها رو نتونستیم در زندگی بگیریم، اون موقع باید با این مشکلات چه کار بکنیم؟ جواب فقط در فیض خداوند میشه پیدا کرد. یکی از جنبه‌های فیض خداوند این هستش که به من و شما قوت میده که در سختی ها و در مشکلات چیکار کنیم؟ طاقت بیاریم و با اون بتونیم دست و پنجه نرم کنیم برای جلال نام خودش. یکی از جنبه‌های فیض خداوند است. بعد از این جنبه‌ها رو امروز اگر خداوند اجازه بده تا آخر جلسه زنده بودن با هم دیگه مرور می‌کنیم از کلام خدا.
مشکل قبل از اینکه بخوایم جنبه ها رو با هم دیگه مرور کنیم بهتره یه پیش زمینه‌ای داشته باشیم. مشکل عمده و اساسی من مسیحی در برخورد با مشکلات این هستش که عدم صداقت دارن. به چه شکل؟ منظورم این نیستش که مسیحی‌ها آدم‌های صادقی نیستن. چرا؟ اما آدم‌های صادقی هستیم، ولی درون خودمون و با مشکلاتی که درونمون میادش صادق نیستیم. حالا من مسائل رو که در زندگیمون وارد میشه سعی می‌کنیم در لفافه حرف‌های روحانی و شکل‌های روحانی به زندگی خودمون و دیگران چکار کنیم؟ تحویل بدیم. و این میشه شعار توخالی زندگی مسیحی. به این ترتیب ما داریم حقیقت رو پشت یه نقاب قایم میکنیم. اگر ما اقرار بکنیم در زندگی که واقعا مشکلی داریم و با کمال صداقت این رو ببریم به حضور خداوندمون وعده داده که امین هستش که چیکار میکنه؟ این رو از میان برخواهد داشت، فیضش رو ما عطا خواهد کرد، در زمان مناسب باش برخورد خواهد کرد و عزیزی 2 هفته پیش یا 3 هفته پیش اگر اشتباه نکنم من تماس پیدا کرد. بعد از با عرض معذرت من دیگه کلیسا رو میگفتم. خدا رو شکر هر جوری که خدا هدایت میکنه. حالا میشه دلیلش رو من بگید چرا نمیخواد یک کلیسا رو گفتش که داخل اون کلیسایی که عزیزا هستن همه حتی گناهکارن. من دنبال جایی هستم که آدمای مقدس و بیگناه باشن. خدا رو شکر اگر اینجا نشستیم اعتراف میکنیم که گناهکار هستیم. قرار نیستم فریسی باشم. من کلیسا محل گناهکارا هستش. من و شما اگر احتیاج به فیض مسیح نداشتیم دیگه چه چیزی داشتیم که زندگی خودمون رو هدر میدیم. علت این که بعضی‌ها نمیتونن با مشکلاتشون صادق باشن و کنار بیان این هستش که نمیتونن قبول کنن که گناهکار هستن. اگر به یه شخص میگی گناهکاری فکر میکنی که داری واقعا با آبرو و با زندگیش داری بازی میکنی. کلا اشخاص رو میتونیم به 2 دسته تقسیم کنیم. ایماندارایی که میدونن گناهکار هستن و به خدا نیاز دارن. ایماندارهایی که میدونن گناهکار هستن اما میگن ما به خدا و به توبه احتیاج نداریم. ما به همین شکل زندگیمون رو می‌بریم جلو. واقعیت پیام انجیل، پیام خداوند این هستش که میگه انسان چیه؟ گناهکار است. ما هر لحظه در زندگیمون امکان گناه کردن برامون بوده و خواهد بود. به این شکل نیستش که من الان از این در رفتم بیرون آدمی شدم قدوس و گناه نخواهم کرد. یکی از جنبه‌های حیات وقتی در کتاب مقدس می‌خونیم، من شما وقتی به مسیح ایمان بیاریم حیات پیدا می‌کنیم، حیات جدید پیدا می‌کنیم. این حیات داره در رابطه با قیام بدنهای ما صحبت می‌کنه. اما یه نکته رو همیشه ما فراموش می‌کنیم. نفس ما باید در مسیح حیات تازه پیدا می‌کنه. اگر نفس من حیات پیدا نکنه، اگر نفس من تولد تازه پیدا نکنه در خداوند، اون موقع است که من میشه مسیحی نقاب بر چهره. زمانی که اعضای کلیسا ریاکار میشن، چرا ریاکار میشن؟ به دلیل اینکه سعی میکنن من خودم از برادر رسول بهتر نشون بدم. برادر رسول سعی میکنه خودش رو از خواهر فلان داناتر نشون بده. اون سعی میکنه خودش رو روحانی‌تر نشون بده. همه سعی میکنن خودشون از هم بهتر نشون بدن. در نهایت به کجا ختم میشه؟ در نهایت این جمع به جایی ختم میشه که اونی که وایساده به عنوان لیدر یا رهبر داره این موضوع رو هدایت میکنه از این آب گرفته ماهی خوبی خواهد گرفت و چیکار میکنه؟ سعی میکنه همه رو توی این حالت نگه بداره. بیاییم امروز به خداوند قول بدیم در صورت به وجود اومدن مشکلات، گرفتاری‌ها، موانع، اول با خودمون صادق باشیم، دوم با خداوند زنده صادق باشیم. میتونیم با این دعای خیلی راحت این موضوع چیکار کنیم؟ شروع کنیم. مزمور 69 آیات 1 تا 3 رو خدمتتون قرار می‌کنم. خدایا مرا نجات ده، زیرا آبها به جان من در آمده است. مزمور 69 آیات 1 تا 3. خدایا مرا نجات ده، زیرا آبها به جان من در آمده است. در خلاب جهل فرو رفتم، جایی که نتوان ایستاد. به آبهای عمیق در آمده‌ام و سیل مرا می‌پوشاند. از فریاد خود خسته شدم و گلوی من سوخته و چشمانم
از انتظار خداوند تا گردی است. مزمور نویس اینجا داره خیلی خالصانه، خیلی بی‌ریا داره درد دلش رو چرا میکنه، عنوان میکنه. و یادم میاد زمانی که خیلی کوچیک‌تر بودم با پدرم کار میکرد تو محلی که داشتش. هر موقعی که کار کاسبی با من خراب میشد، شب میرفتیم خونه، پدر ما میفتش به دعا کردن و به سجده کردن و به روزه گرفتن و 2 ساعت 3 ساعت اینقدر با صدای بلند دستای بالایی که 4 تا خونه مردمانم میفهمید. من همیشه میگفتم که این سوال میپرسم، همیشه رو میگم مامان جریان چجوری؟ بابا هر 6 ماه 5 ماه یه دفعه یه همچین کار میکنه. میگم کارش گیر خداست. خب گیرش که رد شد دوباره دستش میفته، جا نماز ما نماز همه جمع میشه. ببین حالا باید آره دوباره تموم شد. ما بعضی اوقات وقتی گرفتاری فقط بریم سراغ خدا، این خدایا گرفتاری من اینه. اما یادم میره که بعد از تموم شدن گرفتاری ها مرحله بعدی چیه؟ مرحله تشکر کردن هستش. آیا شکرگزاری کردی واسه اینکه خداوند دعا شد و جواب داد؟ آیا خالصانه رفتی سراغش و اعلام کردی چی داره تو دلت می‌گذره؟ زمانی من میتونم به خداوند پدر بگم که درک بکنم که او چه رابطه‌ای با من داره. من نمیتونم رابطه پدر رو با خودم درک بکنم تا شناخت روی پدر نداشته باشم. وقتی شناختم که خداوند با عنوان پدر من هست، اون موقع میتونم درک بکنم، خالصانه برم باهاش شکار کنم، درک بکنم. هرچی این توی بریزم بیرون. اگه عصبانی، اگر آزاده دلی، نگو خدایا دوستت دارم، دستو علکی نبر بالا، خدایا دوستت دارم، میدونه داری دروغ میگی، دعا هیچ جا نخواهد رفت. علکی نگه خدایا راضیم به رضای تو، این زندگی خدایا راضیم به رضای تو. میگه ببین میدونم داری دروغ میگی، بدون ایمان داریم تبلیغ کنیم. بیایم به خداوند حقیقت رو بگیم که اگر به خداوند حقیقت رو گفتیم، اون موقع از یاد میگیریم به خواهر و برادر خودمون حقیقت رو بگیم. اون موقع از یاد میگیریم به خانواده روحانی خودمون، به خانواده ذهنی خودمون حقیقت رو بگیم. نکته مهمی که باید بهش توجه کنیم در رابطه با زندگی ایوب این هستش. ایوب غرغر زیاد کرد، خیلی غرغر کرد. دیدیم چرا غر زد، آقا من اینم. اما عکس‌العمل خداوند چی بود؟ توجه کردیم عکس‌العمل خداوند که تو ایوب، خداوند تنها کسی بود که تحمل ناله ها و غرغرها و چراهای ایوب کرد. امروز نیز مانند گذشته خدایی داریم که تغییر ناپذیره. اگر ناراحتی داری، غرغر داری، خداوند میتونه تحمل کنه. ببند به حضورش بگو خدایا درد دل من این هستش. درک کنیم و بپذیریم که خداوند پذیرای دلهای صادقانه بریم حضور خداوند. ما معمولا در جمع‌های کلیسایی حدی از گرفتاریامون نمی‌زنیم. سعی می‌کنیم خیلی مقرراتی رفتار کنیم. نمیام بگیم میدونی این هفته برای من چه اتفاقی افتاد، یه همچین چیزی شد، بیا خواهر، بیا برادر واسه من دعا کن، بیا همدلی کن با من، همدردی کن با من. خیلی کم به ندرت همچین موضوعی پیش میفته، مگر اینکه یه خیلی بخوام بریم تای قضیه رو در کی از عزیزا بگی چرا ناراحتی، قیافت اینجوریه که شروع کنه به صحبت کردن. از کتاب غلاطیان باب 6 آیه 2 کلام خداوند رو خدمتتون قرار می‌کنم. غلاطیان باب 6 آیه 2: بارهای سنگین یکدیگر را حمل کنید که این گونه شریعت مسیح را به جای خواهید آورد. عضو خانواده مسیح، میگیم خواهر این برادر عضو خانواده هست، درسته؟ این عضو خانواده مسیح اگه نتونه سرش رو روی شونه خواهرش، برادرش در موقع گرفتاری بندازه، در اون خونه و خانواده رو بس. زمانی که به هم ریخته هستی، زمانی که لام تا کام صحبت نمی‌کنی، چرا این فکر تو سرت شایسته نیست که یه مسیحی به هم ریخته باشه؟ اگر مشکلات قلب و دل و روح و روان تو رو به درد آورده، باید قلب و دل و روح و روان منم به خاطر مشکل تو به درد بیاد.
چرا؟ چون مسیح خداوند دلش به درد آمد برای من و تو، که اگر به درد نیاد یا این کتاب دروغه یا مسیح دروغگو بود یا اینکه من هنوز درک نکردم ایمان مسیحی یعنی چی. پس اشکال از کجاست؟ حاشا، خداوند ما خدایی نبود دروغگو، کلامش کلام چیه؟ زنده است. پس اشکال از خود من هستش. بیایم همه چی رو به خدا وصل نکنیم. تا مشکل میشه، تا بدبختی میشه، تا گرفتاری پیش میاد، تا یه مسئله قابل حلی پیش میاد، سریع گیرش ندیم به خداوند. آقا تو مقصر هستی. زمانی که در مشکل میفتیم احتیاجی که بریم دعا کنیم و در دعا از خداوند بطلبیم که مرد خدایی، زن خدایی، خواهری، برادری که مثل مسیح خداوند ایلیاس بیاد و با تو همدرد بشه. اگه میگیم مرد خدایی، زن خدایی، فکرمون رو جای دیگه نبریم. دنبال برچسب کشیش و اینا نباشه. میگیم مرد خدا یعنی کسی که در خدا ترسی داره زندگی میکنه. ایوب باب 1 میگه ایوب خدا ترس بود. درسته؟ نگو ایوب کشیش بود، خادم بود، فلان بود تو کلیسا. میگه شخصی بود خدا ترس. دنبال کسی بگرد که خدا ترس باشه، واقعا دلش با دل خداوند پیوند خورده باشه، واقعا بدونه که درد تو چه دردی هستش. دنبال این شخص باشه و اجازه بدیم خداوند چیکار کنه؟ از طریق خواهر برادر با ما کار بکنه. اغلب عزیزایی که دیدین وسط صحبت ها دوست ندارن زیاد موعظه ها یا درس های روحانی رو گوش کنن، به هوای آب خوردن و تلفن میرن بیرون میاد تو. یا عزیزایی که دیدی بعضی از جمعای کلیسایی میچرخن، یه هفته این بر میرن، یه هفته این بر میرن، یه هفته این بر میرن. دلیلش های تالا رفتی دنبالش ببینید چیه؟ به چه دلیل اینجور اشخاص نمیتونن بیشتر یه جای محکم؟ دلیلش اینه که صداقت شنیدن کلام زنده خداوند رو ندارن. چرا؟ چون خودشون تو زندگی خودشون صداقت ندارن. شخصی که با خودش صادق نیست با کلام خدا نمیتونه صادق باشه. بعضی از مشکلات رو میتونیم با روابط هایی که بین خودمون خواهر برادر هست از بین ببریم. نظرتون جمع کنم به زمانی که خداوند گفتش که عرضه هیکل رو درست کنه، 10 تا دکمه گفت بکن، 10 تا دکمه گفت درست کن. گفت دکمه ها رو 5 بذار، 5 تا سهم خدا، 5 تا سهم انسان. 10 فرمان داد، 5 تا سهم خدا، 5 تا سهم انسان. همه رو سهم خدا حساب نکن، بگو خدایا سهم من و تو ایمان دارم یه چیزی هستش این وسط، چرا نمیخوام سهم رو در خداوند انجام بدیم؟ پس خداوند میتونه از طریق من گنهکار کار کنه برای خواهرم برادرم. رساله یعقوب باب 3 آیات 16 تا 18 کلام خداوند می‌فرماید زیرا هر جایی که حسد و تعصب در آنجا هست فتنه و هر امر زشت موجود میباشد. خب ما میگیم مسیحی هستیم، پس در نه حسد باشه، نه تعصب باشه، نه فتنه باشه، نه امر زشت. لیکن آن حکمت که از بالاست اول طاهر است، بعد صلح آمیز است، بعد ملایم است، بعد نصیحت پذیر است و پر از رحمت و میوه نیکو و بی تردد و بی ریا. خب این که باشه با عرض معذرت به من یکی چیش نمیخوره، خدا رو شکر من میرم دعا کنه خداوند هفته دیگه یه واعظه دیگه بیاریم، چون من پر از مشکلات هستم شخصا. حکمتی که از بالاست اول طاهر است، بعد صلح آمیز است، ملایم است، نصیحت پذیر است، پر از رحمت، میوه نیکو، بی تردد، بی ریا. آیه 18 رو میگم خدمتتون. رساله یعقوب باب 3 آیه 18 و میوه عدالت در سلامتی کاشته می شود. یعنی اگر چیزی در سلامتی نیست عدالت در اون انجام نشده. یعنی اگر به هم زدن هست عدالت به خداوند رفته زیر سوال. برای آنانی که سلامتی را به عقب می آورند.
اجازه بدیم که روح خداوند، روح القدس مانند همیشه به ما قوت بده تا اگر یکی از این حالات، تمامی این حالات در زندگی ما هست، تفتیش کنه ما رو و با قوت و قدرت خودش ما رو چکار کنه؟ احیا کنه. روح القدس هنوز هم تقویت کننده ایمان من شما هستش، هنوز هم میتونه ما رو از اسارت ها آزاد کنه. مسیحی هستی اما ممکنه اسیر هستی. اسیر چی کردی خودتو؟ اسیر عقاید، افکار، تعصباتت کردی. امروز کلام خداوند من و شما داره این الزام میده، به تک تک ما داره این الزام میده که اولین قدم رو برای برقراری رابطه درست با خداوند برداریم. قدم بعدی که میتونیم برداریم چی هستش؟ مطالعه صادقانه کلام خداوند هستش. نکته‌ای که خیلی مهمه و باید در رابطه با مطالعه کلام خداوند بهش توجه کنیم این هستش عزیزان. کتاب مقدس کلام صادقانه خداوند است. بی ریا این کلام گفته شده. هیچ جایش رو لاپوشی نکرده. هیچ جا نگفته ایوب اینجوری نبود، داوود زناکار نبود، اون این کار رو نکرد. هیچ جای این کار رو نگفته. خیلی راحت همه چی رو عنوان کرده. اگر بخوام به این کتاب فقط از دید کتاب روحانی نگاه کنیم و دیدمون رو باز نکنیم و حقایقی که خداوند برامون باز کرده، اون موقع تبدیل میشیم به یه شخص روحانی. دیدین وقتی میریم یه اتومبیل میخریم، زمانی که میخوایم اتومبیل بخریم خیلی تبدیل میکنن که بعد از اینکه اتومبیل رو خریدی ما این سرویس ها رو بهت میدیم، شما اینقدر گارانتی داری، نمیدونم روغنت مجانیه، بنزین اینه همه رو بهت میگن تو ماشین چیکار کنی؟ بهت بزن. ماشین که تموم شد از در اومدی درجا زنگ بزن بگو آقا اینجا ماشین خرابه، شما باید یه هفته بدوید، اول مسئولش گیر بیاری، بعد دیگه مسئولش گیر آوری تازه میگه آقا نه طی قراردادت نوشته شد یه ریسک، نه این به این نمیخوره. در نهایت یه چیزی ما عجیبه باز دوباره بدی ببری یه جای دیگه درستش بکنید. کلام خداوند کلام دروغ نیست، کلام مونده نیست، جنس بنجل نیست که بخواد تبدیل خودش رو بکنه. اگه کلام خداوند داره وعده میده به وعدهش وفا کرده و بعد از این نیست وفا خواهد کرد. در انجیل متی باب 5 کلام خداوند میگه خوشا به حال ماتمیان زیرا ایشان تسلی خواهند داد. یعنی چی؟ داره میگه که خیلی راحت توی که غم داری، توی که ماتم داری، توی که طاقتش نداری، توی که نمیتونی بکشی، خوشا به حاله، چون من میخوام به تو تسلی بدم، غم تو بریز به پای من. این کتاب باب دل من و شما نوشته نشد که بگیم من اینجوری دوستش دارم. طوری نوشته شدش که از ریشه و از بنیان اونهایی رو چکار کنه، قطع کنه، چیزهایی که به درد زندگی براتون نمیخوره رو قطعش کنه بذاره کنار. ممکنه اوایل قطع کردن دردمون بیاد ولی در نهایت می‌بینی که به سر بوده. در کتاب مقدس همونجوری که خدمتتون عرض کردم مردم و زنای خدا رو اسم برده به تعداد زیادی که مرتکب اعمال نادرستی شدن، عدم صداقت، زنا، ترس، تلخی، ناامیدی و اما خداوند یه هدف خیلی بالاتر از این داشت. هدف بالاترش این بود که کل تصویر رو بیاد به من شما نشون بده. کل تصویر چی بود؟ اگر مشکلات داشتن اونها یا تونستن مشکل رو حل کنن یا اگر نتونستن به وسیله فیض خداوند تونستن تحملش بکنن. اگر مشکلی هستش که دعا کردی براش و می‌بینی از زندگی بیرون نمیره، دعا از این روز این باشه که خداوند رو فیض عطا کن تا من بتونم مشکل رو بپذیرم تو زندگی. خداوند رو حکمت عطا کن تا من درک بکنم که چطور با این مشکل روبرو بشم. اول قرنتیان باب 9 آیات 24 تا 27 کلام خداوند می‌فرماید آیا نمی‌دانید آنانی که در میدان می‌دوند همه می‌دوند که یک نفر تنها آب را می‌برد. به این طور شما نیز بدوید تا به کمال برسید. هر که ورزش کند در هر چیز ریاضت می‌کشد، اما ایشان تاج فانی را بیابند، لیکن ما تاج غیر فانی را. این چیزی که ما داریم
براش میدونیم غیر فانی، از دست ندادنی است، ابدی هستش. ایلیا یکی از این شخصیت‌ها بودش تو کتاب مقدس رهبری. یکی از این شخصیت‌ها بودش که پیروزی‌های زیادی در خداوند به وسیله خداوند آورد برای قومش، مست داشتش، قوت خداوند داشت در زندگیش، اما یه دفعه از هم پاچید، دچار افسردگی شد، سر گذاشت به بیابان و رفتش خودش رو یه جایی قایم کرد. برای چی؟ یه خانومی به نام ایزابل افتاده دنبالی که من تو رو چیکار می‌کنم می‌کشم. بعضی اوقات ما دنبال ایزابل اصلا تو زندگی ما داریم میگردیم که ببینیم کی میاد یه چیزی به ما بگه، بعد بگیم اوه این الان زندگی من رو به هم می‌ریزه. اما یادمون میره که در خداوند کی هستیم، در خداوند چی داریم، چه قدرتی داریم. اونی که من و شما در خداوند داریم خیلی بالاتر از اون شرارتی که دنیا کار میکنه. آیا ایمان ندارید که در دهان ما مثل کلامی که خداوندمون عیسی مسیح گفت میتونیم چیزی رو به زبان بیاریم که شرارت اصلا دور شه تو زندگیمون نیاد؟ پس این چیزی که خداوند بهمون داده چه روش استفاده نمی‌کنیم؟ چرا زامی غم دو دستی پامون رو گرفتیم داریم غم می‌خوریم؟ به جایی که زانوات گرفتی تو بغله، زانوها رو ول کن، دستا رو ببر بالا، شروع کن به چی؟ به پرستش کردن خدا رو شکرت می‌کنم، ممنونم از این همه هدایایی که به من دادی، این عطایایی که به من دادی، ممنونم که داری من راهنمایی می‌کنی ببینم چطوری از اینا استفاده بکنم برای این شرارت. در اول پادشاهان ایلیا ببینید چی میشه جریان زندگیش. میگه ای خداوند بس است، جان مرا بگیر، زیرا که از پدرانم بهتر نیستم. آیا تا به حال یه همچین چیزی تو فکرتون اومده از مشکلات، از دردا؟ ایلیا می‌خواست از مبارزه دست برداره، اما یادمون نره ایلیا مرد خدا بود، برای خداوند جنگیده بود، برای خداوند پیروزی آورده بود، میخواست دست برداره و گوشه‌گیر شده بود، اما خداوند نقشه دیگه واسش داشت. خداوند دوباره رو برداشت آورد تو صحنه، دوباره از این استفاده کرد برای چی؟ اغوا کردن. همیشه نباید از مشکلات فاصله گرفت. بعضی اوقات بس رفت تو دل مشکل و باهاش جنگید. گاهی باید دست به اقدام زد. زمانی رو فکر کنید که شما برید کمپینگ یا شومینه خونه‌تون رو روشن کنید، دستتون رو میگیرید رو آتیش، دستتون شروع می‌کنه به سوختن. دلیل اینکه دست من و دست شما روی آتیش گرفته میشه میسوزه، دلیلش این نیستش که من آدم روحانی نیستم یا قبل از اینکه دستم رو آتیش بگیرم دعا نکردم و خوب دعا نکردم. دلیلش این هستش که نتونستم تشخیص بدم که چطور با این آتیش برخورد کنم. بعضی وقت ما درست تشخیص نمیدیم با اون شرارتی که تو زندگیمون وارد شده چطور برخورد کنیم. اگر در دعا بریم، اگر از خداوند بطلبیم، ایمان داشته باشیم که خداوند هدایتشون میده که چطور برخورد بکنیم. داریم در رابطه با کتاب ایوب صحبت می‌کنیم، پس باید در رابطه واقعیت‌ها، شکست‌ها، گناه‌ها و پذیرفتن خواست خدا صحبت کنیم. اما یادمون نمیره که خداوند خدای زنده است، هنوز هم به دعاهای ما جواب میده، هنوز هم پارگی‌ها رو میتونه به هم چیکار کنه؟ بس بکنه. پس اگر این صحبت‌ها رو بکنیم در رابطه با چارچوب کتاب ایوب هستش. در لوقا باب 22 گفتگویی هست بین خداوند و شمعون. لوقا باب 22 آیات 31 و 32. پس خداوند گفت ای شمعون، اینک شیطان خواست شما را چون گندم قروار کند، لیکن من برای تو دعا کردم تا ایمانت تلف نشود و هنگامی که بازگشت کنی برادران خود را استوار کن. قسمت آخر آیه رو میخونم. لیکن من برای تو دعا کردم تا ایمانت تلف نشود و هنگامی که تو بازگشت کنی برادران خود را استوار کن. ببینید چه مسئولیت سنگین رو خداوند به من و شما سپرده در سینه ما. خداوند برای من و شما داره دعا میکنه، شفاعت میکنه، شفیعی داره در نزد پدر، شکر میکنه به خاطر شفیع ما. اما توجه کنید قسمت آخر آیه نگفت وقتی که تلف نشدی یا بازگشت کردی برو شروع کن هر جوری دلت میخواست بتازون.
گفت وقتی بازگشت کردی برو برادرات رو استخوان. من و شما وظیفه داریم که برادر و خواهرمون رو زیر بازوشو بگیریم و بلندش بکنیم. چیزی که خداوند به من و شما سپرده این هست. دو راه داریم، یا زیر بازو رو بگیر یا باید اون بالا جواب بدیم. بیایم در فیضی که از خداوند پیدا کردیم امانتدار باشیم و با امانت بایستیم. در دوم تیموتائوس باب 2 آیه 1 کلام خداوند میگه پس تو ای فرزند من در فیضی که در مسیح عیسی است چی باش؟ زور آور باش. نه؟ زور آور فکر می‌کنی یعنی چی؟ یعنی بزن و بکش و بگیر و ببند و کلاه سرش برو. دنیا میگه این دیگه میگه زور آور. بازو دارم اینقدر هر کاری دلم بخواد میکنم، 4 تا بچه میگیرم، پول میدم، همه چی به نفع منه. دنیا اینجوری میگه این اشخاص میشه زور آور. اما کلام خداوند چیز دیگه میگه. مسیح خداوند فرمود تمامی قدرت در آسمان در زمین زیر زمین به من چی شده؟ داده شده. درسته؟ کلام خدا اینو میگه دیگه. خب من شما در مسیح چی هستیم؟ فرزندان دیگه، برادران دیگه. درسته؟ بعد چی هستیم؟ هم ارثیم دیگه. یعنی چیزی که مسیح داره به من شما خواهد رسید. پس قدرتی که مسیح داره مال من شما هست. تمامی قدرت در آسمان در زمین زیر زمین در اختیار من شماست. حالا زورآور کیه؟ اینی که با کنک و با حقوق بازیران میفته جلو، یا فرزند خداست که این اختیار خدا بهش داده. زورآور کسی که خودشو به منبع زور هستی، به قدرت هستی خداوند زنده داره وصل کنه. این شخص زورآور. چطور میتونی زورآور بشی؟ چطور میشه زورآور شد؟ تا زمانی که هنوز آزاد نشده از این اسارت، هنوز خودت گرفتاری. زمانی میتونی آزاد بشی که طالب قدرت خداوند در زندگی باشی. زمانی میتونی آزاد بشی که از افکار انسان بیای بیرون و همه چی بذاری تو دست داری. بگی خداوندا خسته شدم، نمیتونم، نمیکشم، بگی خودت حلش بکن. بیان خصوصیات شخص زورآور رو با هم نگاه میکنم. عزیزایی که کتاب مقدس دارن لطف کنن کتاب دوم سموئیل باب 23. کتاب دوم سموئیل باب 23 آیات 9 تا 10 خدمتتون قرائت میکنم. کتاب دوم سموئیل باب 23 آیات 9 تا 10 داره در رابطه با زندگی داوود صحبت میکنه. عزیزی که لعنت شده بود برای خداوند، برای پادشاهی لعنت شده بود، اما این خدمتش چندین سال طول کشید ولی ایستاد تا زمانش برسه و خداوند در زمان کاملش اون پادشاهی رو که به قول داده بود چیکار کنه؟ به منتقل بکنه. دوم سموئیل باب 23 آیات 9 و 10. و بعد از اون العازر ابن دودود ابن اخوجی اسم یه شخصی هستش یه مقدار طول دراز کننده. خب یکی از آن 3 مرد شجاع، 3 تا مرد بودن، این اسم یه نفرشه که با داوود بودند. 3 تا از سرداران بودن که همیشه با داوود بودن و همیشه در جنگ با داوود بودن. هنگامی که فلسطینیان را که در آنجا برای جنگ جمع شده بودند و مردان اسرائیل رفته بودند به مقاتله طلبید و او برخواسته. کی برخواسته؟ همین یه نفری که اسمش طول دراز بود، این یه نفر دیگه برخواسته. از اون برای شما چی رو دارید؟ یه لشکر فلسطینی رو دارید. با فلسطینیان این یه نفر شروع کرد به چی؟ به جنگ کردن تا دستش خسته شد و دستش به شمشیر چسبید و خداوند در آن روز ظفر عظیمی داد و قوم در عقب او فقط برای غارت کردن برگشتند. یه نفر شروع کرد جنگیدن، اینقدر جنگیده خسته شده، اما شمشیر به این دستش چیه؟ چسبیده. این همون شمشیری که گفتم باید بزنه ببره بندازه دور. اگر امروز کلام خداوند چیزی از من نکن با این شمشیر روح و کلام، یعنی یه اشکالی در من وجود داره. کلام خداوند برای تا ببره بکنه بندازه دور. معنی زورآور یعنی
کسی که خسته میشه اما از دستش این کلام نمیفته زمین. در افسوس باب 6 کلام خداوند میگه که شمشیر چیه؟ این کلام زنده است. شمشیر سخن پرقدرت عیسی مسیح تو زندگی من و شما. سوال حالا اینه، از خودم سوال میکنم، آخرین باری که من با این شمشیر رفتم به جنگ شرارت دنیا کی بود؟ نتیجهش چی بود؟ آخرین بار یادمون میاد که چه اتفاقی افتاد تو زندگیمون؟ اما این شخص ببینید چه اتفاقی افتاد. یه دفعه دیگه میگم جنگی خسته شد، شمشیر از دستش نیفتاد. زمانی که کلام خدا از دست من افتاد زمین، یعنی من در مقابل شریر و شرارت قلب سلاح شدم، دیگه هیچی ندارم واسه گفتن. یعنی هر کاری که دلش بخواد میتونه تو زندگی من انجام بده. ما زمانی میتونیم حریف رو شکست بدیم که کلامی برتر از کلام داشته باشیم و چه کلامی برتر از کلام زنده خداوند در دست و زندگی من شما است که باید با اون بریم به جنگ شرارت. انجیل نجات دهنده خداوند عیسی مسیح. شیطان از این کلام حسابی می‌ترسه. میدونی چرا؟ چون ضربه خیلی مهلکی تو جورجتان خورده. ضربه‌ای که تو جورجتان خورده هنوز یادش هست. پس یک دفعه دیگه به خاطرش میاریم که ما فرزندان خداوند هستیم. اون ضربه‌ای که تو جورجتان خوردی هنوز ادامه داره تو زندگی. دست شرارت رو به نام عیسی مسیح در زندگی همون نگیریم. زروور یعنی کسی که در کلام خدا ایستاد. دوم سموئیل باب 23 است آیات 11 و 12 لطف کنید نگاه کنید. آیات 11 و 12. بعد از یه نفر شمبل عجی حراری بود، باز دوباره یه نفر و فلسطینیان لشکری فراهم آورده در جایی که قطعه زمینی پر از عدس بود و قوم از حضور فلسطینیان فرار کردند. یه نفر دوباره از این سردارا یه محلی قطعه زمینی که عدس روش میکنن، قوم فرار میکنن، تنهاش میذارن، فلسطینیان از اون خب آنگاه او در میان آن قطعه زمین ایستاد، وسط اون چیزی که داشت ایستاد، وسط اون زمین و آن را نگاه داشته. فلسطینیان را شکست داد و خداوند ظفر عظیمی به او داد. دوم سموئیل باب 23 آیات 11 و 12. قطعه زمین میگه کوچیکه، شاید در نظر ارزشی خانواده‌ای که خدا بهت داده، فرزندی که خدا بهت داده، شوهری که خدا بهت داده، کلیسایی که خدا بهت داده، خواهر و برادری که خدا بهت داده خیلی کوچیک به نظرت بیاد. اما اینو یادت نره، وایساد براش جنگی، بیست و بجنگ برای قطعه زمین. زورآور یعنی کسی که در امانت خداوند میسته، کسی که اون چیزی که خدا بهش به عنوان امانت داده حفظش میکنه و اجازه نمیده کسی دیگه بیاد روش تصاویر داشته باشه. موسی رو یادتون میاد زمانی که می‌خواست قومو بیاره بیرون، فرعون بهش گفتش که مردا برن زنا رو ببرن. گفت نه، زنا میاد. گفت خب زنا با مردا برن بچه‌ها رو ببرن. گفت نه، بچه‌ها میاد. گفت آقا مردا برن زنا برن بچه‌ها برن حیونا ببرن. گفت نه، حیونا میاد. گفت مردا برن زنا برن حیونا برن سم و استخونای حیونا رو ببرن. گفت حتی یه دونه سم کوچیکم تو این سردن من نمیذارم، همه رو برمی‌دارن میارن تو مرده ها رو برمی‌دارن میبرن. خوشبال اون کسی که اجازه نمیده شیطان و شرارت حتی یه سم کوچیک از زندگیشو ورداره و تصاحب کنه و میسته برای ما میجنگه. قطع زمین کوچیکه اما نگه داشتنش احتیاج به ایستادگی و مقاومت داره که تنها خداوند هست که میتونه به من شما ارائه بده. امین باشیم در اون چیزی که خداوند بهمون سپرده. امین باشید در عطیه‌ای که خداوند به زندگی همون داده. امین باشید در فیض و نجاتی که خداوند من و شما سپرده. امین باشید در حفظ کردن خواهر و برادرانمون. زورآور یعنی کسی که با امانت ایستاده. دوم سموئیل باب 23 آیات 15 و 16 رو قرار می‌کنم خدمتتون.
داوود آیات 15 و 16 داوود خواهش نموده گفت کاش کسی مرا از چاهی که نزد دروازه بیت لحم است آب بنوشاند. خب الان داره دنبال چی میگرده؟ آب، تشنه است. وسط میدون جنگ دور تا دورشون هم محاصره. پس 3 مرد شجاع لشکر، همینه که اسمشون رو خوندیم، فلسطینیان را از میان شکافته. فکر کنیم وسط میدون جنگ دور تا دور فلسطینی، این 3 تا مرد نیروها را میشکافن، آب را از چاهی که نزد دروازه بیت لحم، یعنی دروازه چی؟ نام، او کشیدن، برداشتن، آوردن نزد داوود. اما داوود میگه نخواست که آن را بنوشد و آن را به جهت خداوند ریخت. خواهر برادر که ببینی کسی در وسط میدون جنگ هستش داره واسه قطع زمین از دستش میجنگه، من و شما وظیفه داریم قلب دشمن رو بشنافیم، بریم آب حیات رو بیاریم، نان رو بیاریم به این خواهر به این برادر برسونیم، نذاریم تشنگی رو کشید بتازیم. قلب دشمن رو شکاف و رفت از پشت آب آمد مثل داوود. اما میگه به خاطر خداوند نخورد و ریخت بایستادیم. کاری اگر میکنیم جلالش به خداوند. آمین. لشکر شهری رو داریم میشکنیم، جلالش به خداوند. اما یادت نمیاد که خداوند فراموش نخواهد کرد. یه فرزند همینم در اینی که بهت دادم امین بودی، چیزهای بزرگتر بهت خواهم داد. قلب دشمن با حرف و حدیث شکسته نخواهد شد، من نشده. قلب دشمن با عمل کردن فقط شکسته میشه، باز میشه. یعقوب باب 2 ایمان بدون عمل چی است؟ مرده است. میتونی به با هم بگید ایمان بدون عمل مرده است. بیشتر از این در این رابطه صحبت می‌کنه. به خداوند امید داد. هفته دیگر زنده بودیم، در خدمت خداوند هستیم و از کلامش بیشتر چکار کنیم بیشتر. یه نتیجه گیری کوچیکی داشته باشیم صحبتی که قرار کردیم. ما مسئول هستیم از این آب حیاتی که خداوند به رایگان در اختیار گذاشته و تشنگی ما رو برطرف کرده، به دیگران بدیم و تشنگی دیگران رو برطرف کنیم. جوراور یعنی کسی که به فکر نیاز دیگران هستش قبل از اینکه بخواد به فکر نیاز شخصی خودش باشه. آمین. بایستیم در حضور خدا خواهش کنم. مسیح خداوند، برای بدن دعا می‌کنیم، برای کلیسایی که خداوند و مسیح زنده تو سرمون هستی، تو شمام اعظمون هستی. خداوند رو برای دعا می‌کنیم. الزام رو مقدس می‌طلبیم پدر عزیز، الزامی که به زبان‌های ما خداوند و قدرت بدی که زبان‌هام رو باز کنه برای حمد، پرستش و برای اعتراف خداوند. الزام رو مقدس می‌طلبیم پدر عزیز تا افکار ما رو باز کنه و حکمت به ما عطا کنه. الزامی رو خداوند رو می‌طلبیم که من گناهکار رو بیش از این در گناه نگه نداره خداوند و به ثابت بکنه خداوند رو با تفتیش که در درونم میشه تو گناهکار هستی، تا زبانم شروع کنه به اقرار کردن. خداوند در کلام مکتوبت فرمودی امین هستی تا گناهان ما رو بیامرزی. امروز یک زبان در یک رو خداوند همگی به حضور قدوس دعا میکنیم. مشکلات خودمون، مشکلات خواهر و برادران رو خداوند به حضورتون بیاریم. برای مسیح عزیز از ما چیزی بساز تا زاویه دید تو در زندگی ما کرده بشه. خداوند اون رو از ما بساز تا بتونیم نگرش تو رو داشته باشیم، تا بتونیم درک کنیم نقشه‌های تو رو واسه زندگی ما. برای خداوند با ایمان تمامی مشکلات رو به دستای قدوس و مبارک تو می‌سپاریم. تو هستی که خداوند مرده رو زنده کردی، پس ایمان داریم که زندگی مرده ما رو میتونی دوباره برگردونی. ایمان داریم می‌پذیریم که خداوند سخنان ما رو میشنوی چون زنده هستی و حضور قدوس اونجا هست. ایمان داریم خداوند ما رو از تو درخواست می‌کنیم که در وقت کاملش به دعاهای ما جواب بدی. مهم نیست که خدای پدر، ای مسیح عزیز، ای روح القدس، چقدر این مشکل بزرگه،
مهم نیست که چقدر این مشکل طولانی بوده در زندگی من. مهم این هستش که همه چیز در دستهای قدوس تو هستش. تمام کنترل در دستهای تو هستش. مهم این هستش که خداوند خرابی ها رو تو آباد خواهی کرد. مهم اینه که لمس تو در زندگی من دوباره شروع خواهد شد. خداوندا شرم ندارم خداوندا که مشکلات رو به حضور تو بیارم. فرمودی خدای پدر در کلام از ایمان تا ایمان، چون که عادل به ایمان سیست میکنه است. با ایمان به حضور قدوس دومنم و با ایمان درخواست میکنم و با ایمان خداوند رو میگیرم از دستای تو. در نام مسیح عزیز از پدر آسمانی، خداوند مطلق، خدای یکتا طلبیدم و از دستان شفا بخش روح القدس دریافت میکنم. آمین. فیض خداوند و عیسی مسیح با تمامی عزیزان باشه از حال تا ابد.